سلام بچه ها، خوش اومدید به این ویدیو. خب میخوایم این سری من از قصد یک کندو رو تبدیل کردم به نرزا و بهتون میخوام نشون بدم که یک کندوی نرزا رو چی کار بکنیم و آیا روشی هست که برگردونیمش. ببینید، توی وقتی که کندوی نرزا میشه، نرزا اولا بذار اینجوری توضیح بدم نرزا شدن چه جوری اتفاق میفته. خب ببینید، نرزا شدن زمانی اتفاق میفته که یک کندو 40 روز ملکه نداشته باشه. خب و خود کندو اقدام میکنه به تخم‌ریزی. این اتفاق زمانیه، بذارید اینجوری توضیح بدم. ملکه و زنبور کارگر از یک دونه نژادن، هر دوتاشون ماده. خب 40 روز وقتی که کندو احساس میکنه که ملکه نداره، خود کارگرها شروع میکنن به تخم‌ریزی. خب و شروع میکنن به تخم‌ریزیشون هم جوری اتفاق میفته. ببینید، وقتی ملکه‌ای نباشه، اولا ملکه باشه روی هر سلولی یه تخم روز داره. خب ولی زنبور کارگر هر کدوم احساس میکنن که میتونن احیا بکنن کندو رو و شروع میکنن به تخم‌ریزی داخل کندو و داخل سلول ها به 3-4 تا 2 تا میرسه. خب و این کار رو میکنه که بتونه کندو رو احیا بکنه. ولی چون زنبور کارگر جفت نرفته، شروع میکنه به تخم نر گذاشتن و اینطوری بهتون بگم که نمیتونه نژاد خودش رو جایگزین کنه و حتی اون نرهایی که به دنیا میان اصلا به در نمیخوره و اصلا فایده‌ای واسه کلونی نداره، چون اصلا کروموزومی به وجود نیومده و اسپرمی داخل کندو. مثل این میمونه که شما بیاید اینجوری بهتون بگم، بیاید اسبو، خب نژاد اسبو با نژاد خر جفت بزنید و نژادی به وجود بیاد که اصلا عقیم باشه و زنبور نر توی این کلونی کندویی که نرزا هست عقیمه و اصلا فایده‌ای واسه کندو و فایده‌ای واسه جفتگیری نداره. حالا من میخوام الان بریم نرزا شدن رو بهتون نشون بدم و تخم روزی که به وجود اومده بهتون نشون بدم و چجوری میتونیم احیا بکنیم. همه میگن احیا نمیشه و اصلا فایده‌ای نداره. خب بریم که ادامه ویدیو رو با من همراه باشید و بهتون توضیح بدم که چیکار میتونیم بکنیم که این کندو رو احیاش بکنیم. با من همراه باشید و لایک ویدیو فراموش نشه، سابسکرایب کانال فراموش نشه، این ویدیو برای دوستاتون بفرستید و هنوزم دارم میگم این ویدیو به 8 زبان دنیا داره ترجمه میشه و لطفاً کامنت بذارید تا این ویدیوها وایرال بشه و کل دنیا ببینن ویدیوی ما رو و بفهمن که ما کی هستیم. ما یه لخری ایرانی هستیم و آدمای فوق‌العاده باهوش. منتظر شیر کردن ویدیوهاتون هستم. لایک و کامنت فراموش نشه. بس بچه‌ها، میخوام بهتر کنیم و با کمک شما به همه چیز یاد بگیریم تو صنعت زنبورداری و اطلاعاتمون رو شیر کنیم. منتظر شما هستم و هر سوالی دارید توی کامنت ها بذارید و هر پیشنهادی دارید که بتونیم ویدیوهای من و بتونیم با کمک هم دیگه تحقیقاتمون رو اجرا کنیم. بچه بریم وقت رو هدر ندیم و شروع کنیم. بریم. خب بچه ها، این همون کندویی که بهتون گفتم، این کندو رو نرزاش کردم و میخوام بهتون توضیح بدم که چجوری اتفاق افتاده نرزا شدنش
چیکار میتونیم بکنیم که احیا بشه؟ بذارید بیام جلوتر. اگه نتونستم نشون بدم میام براتون عکس میذارم. این کندو چندین تا، بذارید یکی دیگه بیارم. کاش میتونستم بهتون نشون بدم. بذارید عکس میگیرم و دقیق‌تر بهتون نشون میدم. نگاه کنید کلاً پر از سلول هایی که توش نر هست و چند تا تخم روز من اینجا میبینم. بذارید دقیق‌تر فلشم روشن کنم. خب فکر کنم بتونم نشون بدم. دوستان این کندوی ماست، خب پر جمعیت هم هست. من میام یه دونه طبق بهش میدم به این صورت. خب چون دیگه نمیخوام درجه باز کنم، 2 تا گاب از این بر میدارم بدون این پارچه‌ای که هستش، بر میدارم بهش میدم و خود کندو رو 2 تا دیگه هم میذارم توی یه کندوی دیگه، کلا کندو رو بر میدارم. این باعث میشه که زنبورها با بوی ملکه عادت کنن. چون تعدادشون کمه هیچ احساسی نمیشه که برن ملکه رو از بین ببرن. پس این کارو میکنیم. بذارید اسم بردارم، فقط میترسم خطرناک نباشه. کلاینام نذاشتم. خب به این صورت من طبق دادم. حالا میام اینجا اینو بر میدارم میذارم اینجا و اینم بر میدارم میذارم اینجا. به همین راحتی. جمعیت نمیخوام زیاد باشه که بره ملکه رو از بین ببره. یکی از ضعف هایی که داره نباید برای کندوی کم جمعیت بذاره. بچه نگاه میکنید من کندو رو برداشتم. ببینید زنبورها خب الان دارن پرواز میکنن و سردرگمن که کندوشون نیست. خب الان اگه دقت بکنیم زنبورها دارن میرن کندوی بغل دستش. این باعث میشه که جمعیت رو از دست ندم و به کندوی بغلیم انتقال پیدا کنم. میبینید زنبورها دارن میرن این سمت و پروازشون این سمتیه. خب بچه ها دیدی که چیکار کردیم و اومدیم کندویی که نرزا شده رو بهش کمکی دادیم به یک کندوی قوی که بتونه کمک بکنه هم نرزا بودن اون خصلت کارگرها از بین بره و بتونیم از اون کارگرها استفاده بکنیم. دیگه نمیتونیم احیاش بکنیم، نمیتونیم بهش ملکه بدیم چون ملکه رو میکشه و چون خودش احساس میکنه که میتونه نیاز کندو رو رفع بکنه. سر این قضیه بوی ملکه بیاد
شروع میکنه به کشتن اون ملکه و نیازش رو خودش تامین میکنه. همین دیگه، کار خاصی نیست روی نرزا بودن و دیگه نمیتونیم کاری روش انجام بدیم بغیر از این روش. ولی اگه شما هنوز میتونید روشی رو داشته باشید که بتونه کمک بکنه به نرزا بودن، توی کامنت ها بنویسید و با کمک شما دوستان بیایم روش دیگه اجرا کنیم توی نرزا شدن. ویدیو همینجا نگه میدارم. بابت اینکه حمایت هم میکنید دمتون گرم. مرسی که هستید، واقعا مرسی که هستید، چون شماهایی کانال رو نگه داشتید و ممنونم. همین سوالی دارید، چیزی دارید و توی کامنت ها بنویسید و من در خدمتتون هستم. بچه ها دمتون گرم، تا ویدیوی بعدی.